مبحث این که توی بازی‌های سروایو هارر، توی بازی‌های ترسناک، آیا ما میتونیم شاهد هنر باشیم؟ به هر حال موضوعی که توی صنعت گیم ما واقعا همه بازی‌ها رو نمیبینیم که به دنبال هنر باشن. از دید هنری بخوای یه بازی رو تحلیل کنی، مباحث زیادیه که باشون مواجه میشی. اما خیلی از ما هستیم سروش جان که به دید دوپامین نگاه میکنیم بازی رو، به دید اون لذت لحظه‌ای نگاه میکنیم، دنبال فلسفه بازی نیستیم، دنبال درک داستان اون بازی نیستیم، دنبال درک هنری که اون تیم مثلا 100 نفره 200 نفره زحمت کشیدن، چند سال زحمت کشیدن تا این داستان رو بتونن توی بازی نشون بدن. حالا خیلی سخته دیگه، شما یک متن روی کاغذ فکر کن می‌نویسی، مثلا یک کاغذ مثلا 100 صفحه این داستان کل این بازیه، حالا فکر کن تمام این نوشته رو باید تبدیل به محیط دیجیتالی کنی. حالا باید بتونی مثلا اون ترس رو از این نوشته‌ای که خودت رو کاغذ نوشتی، نویسنده نوشته، حالا باید بتونی تو بازی بذاری، کاراکترها رو درست بچینی، هویت بدی به کاراکترها، دونه دونه کاراکترهایی که داره سروش میگه روح داستانن و روح بخشیدن کاریه که هنر انجام میده. ساخت نماد شخصیتی توی بازی ویدیویی خیلی کار سختیه. شخصیتی مخصوصا بازی که شخصیت محور باشه، مثلا بازی آلن ویک، و تا سالهای سال هر کی بازی میکنه تو ذهنش بمونه، یعنی بگن آلن ویک، بگن آلن ویک شخصیت خیلی دوست، با اینکه شخصیت تخیلیه. آلن ویک شخصیت واقعی توی دنیای واقعی نیست، یک شخصیت ساختگی دیجیتالیه. اما توی بازی‌های ترس و بقا شما باید خودتون رو بتونید به جای اون کاراکتر تصور کنید در طول داستان، مثل کتاب‌های روانشناختی، ترس‌های روانشناختی، آثار مثلا استفن کینگ. اینا حتما همه از این قواعد پیروی میکنن که شما قادر به این باشید که خودتون رو بذارید توی قالب کاراکتر. حالا توی نویسندگی، توی دنیای ادبیات این اتفاق چطور میفته؟ با درک حالتهای روانی کاراکتر. یعنی وقتی من خواننده دارم اثر نویسنده رو میخونم، قدرت قلم اون نویسنده تعیین میکنه این دپس و این عمقو. بعضی از نویسنده‌ها اینقدر به زیبایی میتونن حالتهای روانی کاراکترها رو روی کاغذ بیان کنن، اینقدر عالی که شما وقتی میخونید خودتون رو در قالب اون کاراکتر که تصور میکنید، حتی بعضی از اون حالتهای روانی به شما منتقل میشه. یعنی شما حتی شاید توی زندگیتون هم درگیر اون حالتهای روانی بشید. ما کتابای ترسناک روانشناختی زیادی داریم که اصلا باعث شدن یه سری باگای روانی به وجود بیاد. یک نوشته است، یعنی هیچ اتفاق واقعی در دنیای واقعی اتفاق نیفتاده، ولی چنان نویسنده اونو خوب روی کاغذ نوشته و چنان داستانو تونسته به مخاطب القا کنه و مخاطب رو درگیر نوشته‌های جذاب خودش کنه که مخاطب تحت تاثیر اون نوشته قرار میگیره و حتما اگر مطلب ناراحت کننده‌ای باشه ناراحت میشه، شاید گریه کنه، شاید بخنده، بستگی به اون مطلب. و این هنر اون نویسنده است که چجوری دونسته، در واقع میشه گفت جادویی نوشته. توی بازی ترسناک چرا این مهمه؟ چون تعامل شما با کاراکتر یه ترسی رو به وجود میاره که باعث میشه شما بیشتر مراقب اعمالتون توی روند داستانی باشید. من یه مثال میزنم. بازی Until Dawn توی صنعت گیم یه بازیه که شما بر طبق تصمیماتتون روند بازی رو تعیین میکنید. یعنی ممکنه یه تصمیم که شما بگیرید باعث مرگ یک یا چند تا کاراکتر در ادامه داستان بشه و این هنریه که Until Dawn میاد توی بازیش به کار میبره و تبدیل به یه بازی موفق و تاثیرگذار هم میشه که از نظر داستانی به یه دپسی هم دست پیدا میکنه. این هم از نویسندگی نشأت میگیره، هم از بازیگری‌های خوبی که شما توی داستان شاهدش هستید و هم کل اون کانسپت و دنیایی که به هر حال ترسیم میشه. توی بازی‌های ترس و بقا شما برای نجات خودتون باید تقلا کنید، باید تلاش کنید و این تلاش به حرفه‌ای بود، به حرفه شما بستگی داره، به تمرین شما بستگی داره و یه چیز لذت بخشه. ببین هم سینما کارگردان دیگه میتونه هر چی داره پیاده کنه، توی بازی هم بازم همون کارو میتونه انجام بده، بازم مخاطب میتونه ببینه. اما فرقی که داره این دو تا صنعت با هم اینه که توی بازی شما کنترل کاراکتر رو در اختیار میگیری و دنیای بازی‌های ویدیویی تعامل پذیرتره اصطلاحاً. برای همینی که شما، یعنی کسی که بازی میکنه، من احساس میکنم افرادی که بازی میکنن کاراکتر رو بیشتر درک میکنن تا همون که اون کاراکتر رو بذاری توی فیلم و اون فیلم رو ببینی.
چون فیلم یک روندی داره که شما دخالت توش نمیتونی انجام بدی. از 0 تا 100 شروع میشه بدون اینکه شما دخالتی کنی. اما تو بازی‌ها شما کاراکتر رو کنترل میکنی، حسش میکنی. اگه کاراکتر بمیره، یعنی شما اگه اتفاق براتون میفته، شما انگار که شما آسیب دیدید. این حس تعامل تو بازی‌ها بهتر عمل میکنه تا توی فیلم‌های سینمایی و مخاطب بیشتر درگیر میشه توی بازی. مثلا من مخصوصا مخاطب مدرن، یعنی عصر ما، بله، مخاطب این انتظار رو داره که بتونه تعیین کننده باشه. دیگه شما نمیتونید از این نفر بخواید یه جا بشینه صرفاً تماشا کنه. این واقعا داره توی وجود انسان‌ها کمتر میشه. یعنی یه جایی به یه نقطه‌ای هم میرسیم که یا سینما مجبور میشه فرمش رو تغییر بده، وارد یه حالتی بشه از قدرت تصمیم گیری برای مخاطب، کاری که یکی از اپیزودهای بلک میرور هم انجام داد اخیراً. اتفاقا خیلی هم بازخورد جالبی داشت، چند پایان داشت داستان. شما میتونستید در حین روند داستان به جای کاراکتر انتخاب کنید، مثلا جمله‌ای که کاراکتر میتونست بگه جمله‌های حساس و تاثیرگذارشو. اولین موضوعی که شما باید باش مواجه بشید ترس روانشناختی و البته جنس ترسیه که باش توی صنعت گیم مواجه میشید که ما یه مقدار توضیحش دادیم بهتون. جنس اون ترس طوری نیست که به شما آسیب فیزیکی وارد کنه، ولی آسیب روانی رو وارد میکنه و به این میگن ترس روانشناختی. برای یه عده میتونه آمادگی مواجه شدن با اون ترس رو بیشتر کنه. به طور مثال ترس از مرگ که از اولین لحظه‌ای که شما توی زندگیتون شاهد مرگ یه چیزی هستید، یا عزیزی یا کسی یا مثلا حیوان خونگی یا هر چیز، اون ترس توی ذهن شما به قولی تثبیت میشه و اون ترس توی وجود بعضی از انسان‌ها کلاً رشد میکنه طی زمان، بزرگ و بزرگتر میشه. تحقیقات روانشناختی نشون داده شما با در تماس بودن با این داستان‌ها که امنن، سیفن، صرفاً داستانن و تجربهش علال خصوص از طریق ویدیو گیم که همونطور که آقا سروش گفت تعامل بیشتری با مخاطب دارید، با کاراکتر داستان دارید، میتونید یه مقدار پیشگیری کنید از فشار روانی که قرار متحمل بشید. حالا تو اون شرایط‌های حساسی که زندگی خواهد داشت برای همه، تو اون فشارات، تو اون دلهره‌ها، برای بعضیا توصیه نمیشه چون میتونه افکارشون رو خیلی به هم بریزه، شاید افکارشون رو خیلی تاریک و سیاه کنه. ترس روانشناختی واقعا توی صنعت گیم با سایلنت هیل آغاز شد موجش. آره البته قبلا هم بود، فکر کنم الون این دارک، درسته؟ آره الون این دارک آره بیشتر روی ترس محیطی از اون مانسترای بازی، از تاریکی محیطش تغذیه میشد. اما سایلنت هیل دقیقاً به ترس درونی انسان وصل بود که همون ترس روانشناختیه. پیتی، حالا پیتی نمونه، ولی خود سایلنت هیل یک من دارم مثال میزنم رو اسمان که روی اون سخت افزار ضعیف تونسته بود این کارو بکنه. مثلا یک نقطه از بازی از خود هری میسن به هوش میاد. وقتی به هوش میاد از یک کمایی که قبلتر توی یک شرایط خیلی اسفناک درگیرش بوده، میگه واقعا تمام چیزی که من دارم توی زندگی تجربه میکنم یک توهمی بیش نیست. خب شاید من اصلا تو این لوپ گیر افتادم، تو این لوپ که دنیای بازی خود سایلنت هیل شهرشه، من تو این حلقه گیر افتادم و باید این حلقه رو بشکنم. این مثلا یکی از نتیجه گیریاییه که شما عجیبه براتون توی PS1 شاهدشید که در اون موقع، در اون زمان، واقعا تو اون زمان خیلی جلوتر از زمان خودشه. شما اون وحشتی که نسبت به اون محیط دارید، نسبت به اون عمل دارید در زندگی واقعیتون خیلی بیشتر میشه، تشدید پیدا میکنه. به خاطر همینی که ایمان میگه که همه نباید بازی کنن، خاطر اینی که این ترس‌ها در درون آدم‌ها میمونه. ممکنه این ترس‌ها رشد کنه، ممکنه این ترس‌ها باتون ادامه پیدا کنه و ممکنه این ترس‌ها محدود بشه به همون سری گیمی که دارید تجربهش میکنید. ولی این ترس‌ها رو ما از اخبار، از رسانه، از نمیدونم اطرافیانمون، از جامعهمون، بله، از هر بستری ممکنه دریافت کنیم. این ترس‌ها در وجود ما شاید به اون فرمولی که گیم ازش استفاده میکنه تا وارد شه استفاده نکنم، ولی وارد میشه، راه خودش رو پیدا میکنه. آره باز این چیزایی که باز توی بازی‌ها دقت میکنید دارن بهش میرسن، دارن خیلی به این موضوع میپردازن. اتفاقا آلن ویک 2 یکی از مثالهای خیلی خوبیه که میاد روی همین موضوع ناخودآگاه جمعی دست میذاره که همون کالت آف تری یا فرقه جنگل از یه ایدئولوژی پیروی میکنن. آلن ویک 1 که اول قرار بود یه بازی اوپن ورلد ترسناک باشه،
قطعه قدرت سند باکس شد، هم محدودیت سخت افزاری مانع شد، همین که تیم وقتی اوپن ورلد میکرد کار رو از نظر داستانی همه چی به هم میریخت. وقتی داستان متمرکز روی یه شخصیت به اسم آلن ویک، باید دنیا یه طوری طراحی بشه که این کاراکتر بتونه حرکت کنه، بتونه یه پیشبرد داستانی داشته باشه، که البته بازی توی پارادوکس وارد میشه تو مرحله ساخت و این پارادوکس به یه جایی میرسه که آلن ویک نماد داستان میشه. ولی شخصیت اصلی داستان خود اون شهر و اون جنگلی که اون برایت فالز اسمش، که این حوادث توش رخ میده. آلیس همسر آلن که میخواست خودکشی کنه و خودکشی رو در داستان انجام داد، ولی آلن ویک میخواست با تغییر روند نویسندگی داستان آلیس رو نجات بده. این کل داستان آلن ویک یک بود که حالا با درگیری با کاراکترهای مختلف، با آشنا شدن بیشتر با خود کتاب آلن ویک ادامه پیدا میکرد. اما توی 2 کلن نبردی بین آلن ویک، برایت فالز و کالت آف د تریه. باز حالا توی 2 روند تغییر میکنه، کلن با چیز دیگه ای مواجهیم. الان من تصورم از حرفای ایمان اینه که یک قبیله توی جنگلی یا توی یک شهری وجود داره که اینا قدرت‌های جادوگری خیلی قوی دارن که باش میتونن هر کاری بکنن و آلن ویک شخصیتی که مقابل ایناست و داره کارهای اینا رو میبینه و احتمالاً داره اونا رو داستان میکنه. که توی آلن ویک 2 کلا داستان حول محور کالت آف د تری میچرخه بیشتر. کاراکتر کسی بوده که تونسته بعد زمان و مکان رو بشکنه با قلمش و داستان نویسیش. کالت فرق اون دسته‌ایه که میخواد از این قدرتی که آلن ویک به اون فرمولی که آلن ویک رسیده دست پیدا کنه و یه پلات رو بر خودش بنویسه، یه داستان حول محور خودش که توی اون داستان این کالت باشه که برنده است. چون توی داستانی که آلن ویک مینویسه آخر کالت شکست میخوره. هدف این کالت اینه، آلن رو میخواد زندانی کنه و خودش به جای آلن وارد دنیا بشه، زندگی کنه. کالت میاد احضار میکنه آلن رو، اما نه آلن واقعی رو، مستر اسکرچ بدل شیطانی آلن رو به دنیا وارد میکنه به عنوان رهبر خود فرقه. اینه داستان آلن ویک 2. حالا من ذکر میکنم حاوی اسپویل بود این حرفا. من خواستم میگم که آخر داستان رو نگی که چه اتفاقاتی میفته. یک دید کلیه و یک توضیح کلی از بعد داستانیه. جزئیات داستان رو باید خود پلیرها بازی کنن. بله، من یه مقداری شما رو به عمق داستانیش فقط وارد کردم. هنر نویسندگی یه بازی ویدیویی رو، فقط این یه مثال کوچیک بود. آلن ویک که بحثش پیش اومد توسط یه گروهی که درگیر یک ایدئولوژیک شدن و اون ایدئولوژی تاریک و جالبه که این چیزایی که توی آلن ویک هم هست، حالا مثال آلن ویک دیگه تو بازی دیگه هم هست، در دنیای واقعی هم اتفاق میفته، ولی کارگردان بازی اونو توی بازی آورده و اونو از طریق بازیش نشون داده. در واقع اون هدف بازی هم اصلا ترس دیگه. هدف بازی آلن ویک یک ترس روانشناختی دیگه اتفاقا. ولی ما اگه توی صنعت گیم خیلی وارد بشیم، علل خصوص بازی‌های مستقل، بیشتر متوجه میشیم که ترسای آینده، ترسای جامعه، ترسای مردمی تو بستر اون بازی و کاراکترها داره به قولی بیان میشه، تبدیل به هنر میشه، اینجوری بگم قشنگتر، داره تبدیل به اون اثر میشه که تاثیرش هم میذاره. خیلی هوشیار میشن نسبت به خطرهای آینده و حال دنیا. وجود ترس تو بازی ویدیویی اتفاقا باعث میشه آدم رشد کنه، باعث میشه آدم قوی تر بشه نسبت به اتفاقاتی که قراره بعداً باهاش مواجه بشه. بستگی به فلسفه شما داره. اگر فلسفه شما اینه که من هوشیار بشم، میتونم عکس العملم رو درست تنظیم کنم نسبت به اون رخ داد، بله، این میتونه درست باشه. اما عده زیادی تو دنیا هستن که داره جمعیتشون بیشتر میشه، بله، به این باور رو آوردن که ما نباید هوشیار بشیم، اگر ما چیزی رو ندونیم رومون تاثیر نمیذاره، در حالی که این دروغه. خیلی درگیر چیزایی میشن که اصلا انتظارشون نداشتن توی زندگی که یه روزی درگیرش بشن، ولی الان درگیرشن، سالیان سال هم هستن. پس شما نباید اینجوری فکر کنید. من میگم اون دسته اول از این سبک بازی یا از کلا صنعت گیم میتونن استفاده کنن، بهره برداری کنن و توی زندگیشون هم با هوشیار شدن اون افراد رشد میکنن. شما اگه دقت کنید این افراد کسایی هستن که شاید تو سن 50 سالگی به یه درس جدیدی توی زندگی میرسن.